دوستان سلام. در این سری از ویدیوها می‌خوایم درباره فیلم‌ها و سریال‌های فرانسوی بگیم تا با سینمای فرانسه بیشتر آشنا بشید و شما رو در یادگیری بهتر زبان فرانسه یاری بدیم. پس با همراهی و حمایت از ما در کانال فرنش استایل در یوتیوب هنر هفتم در فرانسه رو بیشتر بشناسید. سریال لوپن ساخته جدید شبکه نتفلیکس اقتباسی مدرن و البته متفاوت از ماجراهای آرسن لوپنه. فقط با انتشار 5 قسمت ابتدایی از فصل اول، سریال لوپن به اثری شاخص در بین سایر اقتباس‌ها تبدیل شده. قبل از معرفی این سریال جذاب و سرگرم کننده، اول بریم ببینیم آرسن لوپن کیه؟ آرسن لوپن که در زبان فرانسه آرسن لوپن تلفظ میشه، یک شخصیت تخیلی داستانیه که برای اولین بار در داستان کوتاه دستگیری آرسن لوپن که توسط موریس لوبلان رمان‌نویس فرانسوی نوشته و در سال 1905 توسط مجله فرانسوی ژوستو منتشر شد، به عنوان یک دزد شرافتمند به جهان معرفی شد. آرسن لوپن دزدی زبردست با نبوغی حیرت انگیزه. دوستان کمی داره. به کسی اعتماد نمیکنه. هیچ کس اونو نمیشناسه و همیشه یک قدم از رقباش جلوتره. لوپن با وجود اهداف نیک و شرافتمندانه‌ای که در سر داره، معمولاً خودش رو در نقطه مقابل قانون و نظم اجتماعی دوران خودش در کشور فرانسه میبینه. لوپن در اولین داستان منتشر شده توسط لوبلان طی سفری طولانی در یک کشتی و بعد از سرقت یک گردنبند الماس بازداشت میشه و به زندان میافته. سپس طی داستانی حیرت انگیز از زندان گریخته و نقشه بزرگش رو اجرا میکنه. شیوه روایت دستگیری لوپن و بعد فرار از زندان شروع ماجراهای یکی از بزرگترین دزدهای شرافتمند در تاریخ ادبیات، نبوغ موریس لوبلان در نحوه پرداخت شخصیت اصلی داستانش رو نشون میده. طی این داستان‌ها مخاطب به خوبی درک میکنه که لوپن دزدی نابغه است که همیشه یک قدم جلوتر از رقبا حرکت میکنه و همیشه نقشه‌ای پیچیده رو در ذهنش میپرورونه. لوپن استاد تغییر چهره است و توانایی بسیاری در به دست آوردن قلب و ذهن اطرافیانش داره. توانایی‌های مختلف اون در زمینه متقاعد کردن افراد، تقلید صدا، صحبت به زبانهای مختلف و در نهایت شیوه جذابی که طی اون به فردی کاملا متفاوت از نظر ظاهر و رفتار تبدیل میشه، از اون شخصیت خیالی، دزدی تمام عیار و درجه 1 میسازه. داستان پردازی جذاب نویسنده این مجموعه، موریس لوبلان، باعث میشه شخصیت ساخته شده توسط اون با وجود اینکه در نقطه مقابل قانون قرار داره، همیشه در مسیر نیکی قدم برداشته و برای رسیدن به هدفی بزرگ دست به اعمال غیرقانونی بزنه. با انتشار ماجراهای آرسن لوپن در فرانسه، دزد شرافتمند با سرعتی حیرت انگیز به یکی از شخصیت‌های محبوب ادبی تبدیل شد و جایگاهی مهم رو به خودش اختصاص داد که جایگاهی همانند شرلوک در ادبیات انگلیس داشت. خب حالا بریم به سراغ سریال لوپن. سریال لوپن سریال تلویزیونی و پرطرفدار فرانسویه که توسط ژورژ کی و فرانسوا اوزان ساخته شد و در تاریخ 8 ژانویه 2021 در نتفلیکس به نمایش درآمد. این سریال شامل 10 قسمته که در 2 فصل منتشر میشه. سریال لوپن اثری رازآلود و هیجان انگیزه که ماجرای دزدی حرفه‌ای به نام آرسن دیوپ با بازی زیبای عمر سای، بازیگر معروف فیلم دست نیافتنی که حتما توصیه میکنم این فیلمو تماشا کنید، دنبال میکنه. پدر آرسن که همراه فرزندش از سنگال به فرانسه مهاجرت کرده، با وجود بیگناهی توسط کارفرمای ثروتمندش به جرم دزدیدن یک گردنبند الماس به زندان میافته. بعد از اون آرسن مجبور میشه مسیر زندگیش رو به تنهایی هموار کنه و 25 سال بعد از به زندان افتادن پدر، آرسن که حالا
به دزدی حرفه‌ای تبدیل شده و توانایی شگفت‌انگیزی در تغییر چهره و بازیگری داره، برای اثبات بیگناهی پدرش و با الهام از داستان‌های آرسن لوپن ماجراهای هیجان انگیزی رو آغاز میکنه. سریال لوپن اثری جذاب و کشنده است که نکات مثبتی مثل ریتم تند و بجا، روایتی جذاب و نفسگیر، بازی‌های عالی، موسیقی دوست داشتنی و البته آرسن لوپن رو در خود داره. شاید این سریال شاهکار و بی‌نقص نباشه، اما برای طرفداران ماجراهای آرسن لوپن یک اثر کم نظیر و دوست داشتنی به شمار میره.